شما 3 تا از اسمای منو میدونی، من اسمای دیگه هم دارم. طبیعتا با مریم باید شروع کنیم. از خیلی بچگیم چیزی تو ذهنم نیست، فقط در حد یه سایه است، ولی از 6 سالگیم میتونم مریم رو تعریف کنم براتون که فهمیدم مریم نیستم. تولد 4 سالگیمه که من و داداش جوادمیم. با بچهای همسن و سال خودمون داشتم بازی میکردم و به من گفتن تو برو، پدر مادر تو از پرورشگاه آوردن. من کلمه پرورشگاه برام اصلا توجیه شده نبود، نمیدونستم یعنی چی. فقط میفهمیدم یه فرقی وجود داره. که شب اومدم با پدر مادرم مطرح کردم، آلبوم عکس‌ها رو چک کردم، دیدم نه واقعا من اصلا عکس نوزادی ندارم. اون شب اومد خونه، اول به پدرش گفت بابا من بچه شما نیستم. گفت نه این چه حرفیه تو میزنی. بعد خیلی باش صحبت کردیم که همچین حرفی نیست، دروغ گفتن، شناسنامه‌ت نگاه کن، اسمت، فامیلیت، همه چی تو شناسنامه ما هستش و اینا. زمان کودکی های من اینجا با فامیل پدری رفته بودیم یه جایی و اینا همه بچه ها با هم جمع شده بودیم و عکس گرفته بودیم. بچه ها خیلی مثلا ناراحتش میکردن و طوری بود که با پدرش همش درگیر بود، میگم نریم فلان، این بچه اذیت میشه. اینه که خیلی اذیت شدیم، هم خودش هم ما. ولی از همون وقت دیگه فکر کنم ذهنش رفته بود تو اون طرف دیگه. هر چی میدید احساس میکرد نه بچه ما نیست. پدرم خیلی خوب بود با من، هیچ وقت این چیزو برای من نذاشتش که من این احساس بهم دست بده، ولی نسبت به یه سری چیزا خیلی حساس شده بودم. مثلا اگه مامانم، خیلی طبیعیه شماها ممکنه سر بچه‌هاتون داد بزنید دعوا، ولی میگفتم چون من بچه اینها نیستم، یعنی این حالتی که من بچه اینها نیستم بر من غالب شده بود، ولی درک درستی نداشتم یعنی چی بچه اینها نیستم، پس بچه کیم. تا اینکه رفتم مدرسه و کلاس اول ابتداییم تموم شد، سواد خوندن نوشتن یاد گرفتم، رفتم سرخاک یه خانومی که نوشته بود مریم باروچیان فرزند هوشنگ و توی کارنامه من هم همین نوشته شده بود. بعد به مامانم گفتم این اسم شبیه منه و گفتم خب من که نمردم هنوز، و مامانم گفت نه این خواهر جونه که فوت کرده و تو اومدی جای اون. همون شبی که اینو آوردم کنار خودم خوابوندمش، اصلا احساس کردم مریم دوباره خدا به من داده. پس تا 13 سالگی من از متد مریم جلو میرفتم، همون مدرسه میرفتم، همون معلما، مریم اینجوری بود تو هم باید اینجوری باشی، و من تا 13 سالگی شخصیتی به اسم خود واقعیم نه، انگار مثلا بیشتر تمثیل میکردم، انگار یه الگو برداری بود. یه روز از بابام خواستم خب من کجا؟ من گفت تو رو از یه منطقه به اسم سمت سیروان آوردن و از کردای آواره جنگی، بیشتر از این نمیدونم، ولی ازت یه خواهش دارم تا من زندم دوباره این سوال از من نپرس. آخه این عکسامونم که فکر کنم اصفهان سفر خانوادگی با خانواده پدری رفته بودیم، یه عکس خانوادگی خیلی خاطر انگیز. با پدرش خیلی وابسته بود، احساس میکنم دوست بودن قبل از اینکه دختر و پدر باشه. همه چی خوب بود تا اینکه پدرش فوت کرد. اول راه من اونجاست در واقع. هیچ کس به من تسلیت نگفت و گفتن خب تو که بچهش نیستی، برای چی گریه میکنی و این چه فیلمیه، برای چی بابا در دست تو دق کرد مرد. بین من و مامانم خیلی اختلاف افتاده بود. خب مسلما منم ریاکشن داشتم نسبت به، حالا تو سن 19 18 19 سالگی اوج غرور منه و خودم میدونم که متعلق به این خانواده نیستم و تنها حامی خودم رو از دست دادم و همیشه مامانم میگه خب تو چرا نمیری دنبال خانواده‌ات، چرا نمیری اصل تو پیدا کنی، چرا خب اون موقع خیلی برام حرف سخت بود و میگفتم خب من دارم بیرون میکنن محترمانه.
غرورم برخورده بود. اون موقع دانشجو بودم، کار میکردم، تلاش میکردم که زندگیمو بگذرونم. برام چندین مورد خواستگاری پیش اومده، مثلا خجالت میکشیدم بگم که من بچه این خانواده نیستم، چون غیر قابل هضم بود براشون. و خب با یه آقایی که 16 سال خودم بزرگتر بود، متارکه کرده بود و یه بچه داشت، مجبور شدم ازدواج کنم. اصلا بحث علاقه و خواستن و عشق و عاشقی هم نیست، بحث اینه که بین بد و بدتر باید یکی رو انتخاب کنی. من زمانی که فهمیدم حالا یه سری مشکلاتی برای ایشون پیش اومد و رفتن به حبس یه مدتی، من فهمیدم که باردار هستم. 4 ماه هم تموم شده بود و پسر بود بچم و اسمشو گذاشتم تیام. روزی که رفته بودم دادگاه چادر سرم بود و خیلی من دوست داشتم این بچه رو، چون تنها چیزی که بود تو این دنیا داشتم و میدونستم که اگه پدر ندارم، برادر ندارم، کسی رو ندارم، این بچه برای من همه کسه. من مطمئنم، قسم میخورم هلم دادن تو دادگاه و بچم خودم دفنش کردم، گرم بود، خودم یعنی بردمش خاکش کردم و هیچکی هم نداشتم با من بیاد. این کارمنده آرامگاه اومده بودن که اونجا رو جارو میکردن. اسمش هم گذاشتم تیام، چون فکر کردم چشم خیلی عزیزه. تیام هم یعنی چشم هایم. بیشتر از این نمیتونم در موردش توضیح بدم. یه روزی تو دانشگاه هم دانشگاهی داشتم، اسمش پیمان بود و داشت تلفنی با برادرش صحبت میکرد. اسم برادرش سیروان بود و من اسم سیروان رو شنیدم، انگار نمیدونم یه رعد و برق خورد به کلم. گفتم ببخشید سیروان؟ گفت آره اسم داده. گفتم یعنی چی؟ گفت یه رودخونه‌ایه که از کردستان عراق میاد به سمت کردستان ایران. و من گفتم کردستان عراق؟ مگه عراق هم کردستان داره؟ گفت آره. چه فاجعه های اتفاق افتاد و توضیح داد برام. من همینجور مونده بودم. شده مثلا یه جا خیلی تاریکه، یه انگار با یه پونه سوراخ کردن یه نوری به زور میاد. من اون نور به زوره اومده بود تو زندگی من. با مامانم در میون گذاشتم، بعد رفتم بهزیستی، کمکم کردن، شروع کردم به گشتن دنبال خانواده‌ام و مناطق کردی رو شروع کردم بگردم. توی خبرگزاری نمیدونم کدوم خبرگزاری بود، من یه مثلا بچه گم شده هستم و کسی هست حالا بیاد دنبالم و اینا. خب اولا که از این که خانوم بودم خیلی مزاحمت ها برام پیش اومد و خیلی تحت فشارهایی که اصلا بارها نمیدونم چه قدرتی منو نگه داشت که بهم چند تا مرد تجاوز نکنن. من فقط میخواستم ریشم رو پیدا کنم. من برای تنفروشی یا برای صیغه شدن یا برای اینکه یه کسی
دلبری کنم وارد هیچ مکان و هیچ شهری نمی شدم. من دنبال یه گم شده بودم و اصلا هدف داشتم ولی راه هم نامعلوم بود، نمیدونستم چه راهی باید برم. 24 تا استان ایران گشتم دنبال خانوادم. هر جا که کردها کمپ‌های آوارگان داشتن، هر جا که احساس میکردم کرد وجود داره، یعنی من از مرز سرخس استان خراسان شمالی شروع کردم تا مرز ایلام مهران رفتم. ببینید من مجبور بودم به مردم اعتماد کنم، حتی اگه بارها در معرض خطر قرار گرفتم. مجبور بودم به مردم پناه ببرم چون هیچ پناه دیگه‌ای نداشتم. مجبور بودم خیلی شبا خونه یه سری خانواده ها مثلا تو کاشان تو خیلی جا بمونم، برای اینکه پول نداشتم برم هتل یا جای خواب نداشتم و دست از پا درازتر برمیگشتم. هیچ نتیجه‌ای نداشت هیچ وقت کار من. فقط میدونستم باید برم. این پروسه چقدر طول کشید؟ 4 سال. خسته نشدی؟ الانم پاش برسه میرم. تا اینکه من با حاج رحیم آشنا شدم که ایشون رئیس انجمن قربانیان شیمیایی سردشت بودن و همون روز خیلی اتفاقی تو بازار تهران آشنا شدم و به من گفتن که آقای قراره بیاد پیششون کاک لقمان از انجمن قربانیان شیمیایی شهر حلبجه. من یه بار قبلم اسم حلبجه رو شنیده بودم از دهن بابای پیمان، هم کلاس هم دانشگاهیم، و من نمیدونستم که توی حلبجه بچه‌ها گم شدن. 1988 توسط رژیم بث عراق بمباران شیمیایی شده و در عرض چند دقیقه 5000 نفر شاید بیشتر شهید شدن. تا الان 172 تا خانواده دنبال 286 تا بچه گم شده شون میگردن و خیلی از اون قربانی ها توی بهشت زهرای تهران دفن هستن، تو بیمارستان های ایران بهشون پناه داده شد. اون زمان ایران و عراق توی جنگ بودن و کردها به پاسدارهای ایرانی راه داده بودن که وارد حلبجه بشن از مرز مریوان و صدام به کردها گفت ما با این کشور توی جنگ هستیم و شما اگر اینها رو بیرون نکنین من بمبارانتون میکنم و کاغذ فرستاده بود با هلیکوپتر و هواپیما. ولی کردها گفتن پاسدار مهمانهای ما هستن و بیرونشون نکردن و صدام بمباران شیمیایی کرد شهر حلبجه رو. برای من توضیح دادن و دومین بار بود که گفتن تو باید آزمایش DNA بدی و تطبیق بشه با یه سری خانواده ها. کیش برای اینکه کار کنم برم سنندج، از طریق بهزیستی سنندج منو به کردستان عراق معرفی کنم برای آزمایش DNA. با سهیلایی که اهل کامیاران بود تو فرودگاه آشنا شده بودم. اون روز من پرواز به سمت کیش داشتم و ایشون به سمت مشهد داشتن و چون داشت با تلفن به زبان کردی صحبت میکرد و من رفتم پیشش گفتم خانم شما کردی؟ گفت بله. گفتم منم کردم و داستان زندگیمو تعریف کردم و ایشون به من قول دادن که برای نوروز قرار سفر کنن همراه همسر و فرزندشون به سلیمانیه اقلیم کردستان و مدارک منو میبرن اونجا برای اداره شهدا و حالا هر چیزی که لازمه. تا اینکه نزدیک نوروز شدم به سهیلا زنگ زدم که من تنها هستم، اینجا یه
اسکانی دارم، اگه شما دوست دارین بیاین اینجا، خواهش میکنم. و انگار یه بخش دیگه از زندگی من اینجا شروع شد که هیچ وقت باور نمیکردم کسی منو انقدر دوست داشته باشه که به خاطر من حاضر باشه چندین ساعت رانندگی کنه، با زن و بچه، با خانواده بیاد دنبال من و منو ببره خونه خودش، چون به من پیشنهاد دادن که با ما بیا بریم کامیارا. اینا کردی بلد بودن، با کاک لقمان تماس گرفتن، یه حس اطمینان و همدلی بینشون به وجود اومد. توی این مدت خیلی تماس میگرفتن با حلبجه و سلیمانیه، مدارک منو فرستاده بودن از طریق وایبر و واتساپ و اینها و اونا گفتن که بیاد اینجا. سال 2015 بود اون موقع. رفتم مرز مریوان با کمک سهیلا و اونور مرز یه دنیای ناشناخته که من متعلق به من بود ولی من باهاش هیچ ارتباطی نمیتونستم برقرار کنم. سرزمین منه، خاک منه، چون کردستانه و یه حس عجیبی نسبت بهش داشتم. 40 دقیقه طول کشید. دقیقاً یادم من بودم 3-4 تا کیفای رنگی رنگی نایلون، چیزای تمام زندگیم همینا بود، مثل این کلیا دستم بود. من شک داشتم که برم 27 سال زندگیمو اینجا بذارم و تا مغز استخوان هم تنفر داشتم. بین دوست داشتن و تنفر و آینده‌ای که نامعلومه مونده بودم. خیلی ترسناکه کسی که تمام عمرش توی ساری گذشت. ساری شهر خیلی بزرگی نیست، خیلی خانوادگی و همه همدیگر رو میشناسن، از اینجا بری یه کشور دیگه، شهر به شهر، مرز و اینکه خب این اول که رفته بود زبان قومیت خودش رو که نمیشناخت. خیلی تو این راه اذیت شد. خدایی فکر نمی‌کنم که 50% آدما بتونن این راهو برن. من رفتم و چه استقبال گرمی شد از من. باور کنید انگار اون لحظه حرفهای بابای همکلاسیم دوباره برای من زنده شد. کاک لقمان که میگفت اینجا میری میخوری به رود سیروان، احساس کردم من اون لحظه گم شدم. رسیدم حلبجه و رفتم لباس کردی پوشیدم خونه کاک لقمان. تمام کانال‌های تلویزیونی اومدن مصاحبه کردن و تازه اون لحظه من به عمق قضیه پی بردم چه خانواده‌هایی و چه چشم انتظارهایی وجود دارن. 128 روز من تو حلبجه منتظر آزمایش دی ان ای هم بودم. اینقدر آزمایش دی ان ای هم بر اساس اون 13 تا آپشنی که داشت به مردم اون منطقه نزدیک بود، نمیتونستم برآورد کنم من بچه کدوم خانواده هستم. من یه روزی گشا شدم، پدر داشتم، نامادری داشتم و عاشق این پدر شده بودم. بعد از 5 روز تا 7 روز اومدن گفتن ببخشید ما اشتباه کردیم، تو گشا نیستی و من از اون پدر کندم. بعد گفتن تو حنا هستی. خب 3 تا خواهر داری، 2 تا برادر داری. کلا همه جا اعلام شد و شدیم عاشق و معشوق، خانواده دارم. من دیگه اصلا تموم شد دیگه، منتظریم دادگاه اعلام کنه و توی دادگاه منو از لحاظ قانونی بدم به اون خانواده. و وقتی که حنا از من گرفتن 18/8/2015 بود، همون شب گفتن تو حنازی و مادرت گیلاسه و من این بر خواهرای حنا رو میدیدم، این بر خوشحال بودم که مادر دارم، این بر دلم پیش اینا بود و اصلا مونده بودم بین زمین و آسمون. مامانم هم از ساری بلند شده بود با یه سری از بستگانمون اومده بود حلبجه، روبروم نشسته بود. من متعلق به هیچ کدومشون نبودم. امرو مریم تاکو امرو با مریم روشتوا ناوی با مریم روشتوا بلام من پی الام مریم تو ناوت هاونازه که اکیتا کچی
بعد یه مدتی متوجه شدم هاوناز 2 سال و 10 ماه بوده، چشای سبز بوده. هاوناز تو بهشت زهرای تهران دفن شده. 20 سال قبل دوباره برای من تکرار شد که رفتم سر قبر مریم و اسم مریم باروچیان رو تو کلاس اول ابتدایی خوندم. تو سن 27 سالگی رفتم و اسم هاوناز رو سنگ قبرش خوندم. به مریم زنگ زدم، گریه میکرد. اینقدر گریه میکرد که نفسش تیکه تیکه میومد و من واقعا فکر کردم کسی از دست داده، کسی فوت کرده. گفتش که آزمایش اشتباه شده، اونا خانواده من نبودن. من کجا باید بگردم؟ پدر مادر من کجان؟ فکر میکنم برای یک انسان یک بار همچین قضیه برای از بین رفتنش کفایت میکنه. شما فکر کن این داستان چندین بار تکرار شد. یعنی اگه سنگ خارا باشه پودر میشه. بعد از 2 سال شناسنامه هاوناز ازم گرفتن. برادر هاوناز از هلند اومد شکایت کرد و شناسنامه‌شو از من گرفتن. از اون طرفم به دولت ایران فشار آوردن که شناسنامه مریم رو ازم بگیرن. بی‌ناب و نشون شدم دوباره. شدم 28-9 ساله توی مملکت خودم، تو خاک خودم اثبات شده من حلبجه‌ایم، کردم، اهل اونجا، ولی مال هیچ کسی نیستم، چون اعضای درجه 1 خانواده نموندن برای آزمایش DNA، یا اونهایی که موندن مسئله ارث و میراث یا قضای حزب کردی یا قضای سیاسی، تاثیرات ایران روی اونها، تاثیرات عراق روی اونها، به قضیه‌های مختلفی که اصلا قابل بحث نیست، باعث شد که ویلون و سیلون شدم و رفتم با رئیس اقلیم اون موقع صحبت کردم و ازش خواستم برام یه اسم انتخاب کنه. سال 2019 آقای بارزانی برای من اسم ژیان رو انتخاب کرد، یعنی زندگی. دست پدرم رو گذاشت کامران، یعنی خوشبختی، و گفت مادر تمام کردها کردستانه و اسم مادرم رو گذاشت کردستان. اسم من یه اسم وهمی و خیالیه، کردستان و کامران وجود ندارن، اما یه شناسنامه‌ای دارم که دیگه هیچ کس نمیتونه ازم بگیره. هیچ سیاستی، هیچ جنگی. فکر کنید یک جنایت جنگی بزرگ اتفاق افتاد، میون اون همه آدم چند نفر باقی موندن، یکیشون مریم بود. فکر میکنم همه آدم‌هایی که تو زندگیش بودن، چه کسایی که بهش بد کردن، چه کسایی که بهش محبت کردن، پشتش بودن، ولی باز هم این آدم جنگنده واقعی بود و فکر می‌کنم این حق کاملشه که اسم خودش باشه. برام شناسنامه صادر کردن بعد از 1 سال و خورده‌ای و تازه مشکلات من اونجا شروع شد که سال تولدم، ماه تولدم، پدر و مادرم و همه چیزم متفاوت بود با ایران و ایران تبع 2 ملیتی قبول نمی‌کرد و این نه مشکل من، مشکل تمام بچه‌های گم شده حلبجه بود که هیچ قانونی هم توی پارلمان تصویب نشده بود براشون و همه ما الان این مشکل رو داریم که مخصوصا حالا اونایی که پسر بودن مشکلشون کمتره، ولی ما که دختریم، ما که زن بودیم، حتی برای ازدواج کردن قبولمون نداشتن، نمیخواستن. اونجا بودیم به ما میگفتن ایرانی، اینجا هستیم به ما میگن عراقی. ما گناه نکردیم خانوادمون شهید شدن. روز و تویدی و پریشان دلی من، سودا زده و بی سر و سامان دلی من، سرگشته از سوریت و بیلان دلی من، هر ساعتی و دردی که و نالان دلی من، صد خزگه بابا و روژ که نم بیسته بوداوه، نم چشته بود تامی بی خانه ای چاوه. نمیذاره بخونم. امیونیتی بدن من خیلی پایینه به خاطر اون شیمیایی که شده بودم و 12% ریه‌مو تو بمباران از دست دادم. رفتم اینجا پزشک مراجعه کردم که نامه بدن، گفت به خاطر مصرف وایتکس.
و علت پزشکیشو نگفتم به خاطر شیمیایی و بعدها جای دیگه مشخص شد که استنشاق گاز شیمیایی بوده که ریم سوخته. یه روز احساس کردم که توی بدنم یه حالتیه که اصلا طبیعی نیستش و لمس کردم و رفتم مراجعه کردم دکتر و دیدم تو سینه‌م یه غده‌ای دارم و آزمایش‌هایی که دادن گفتن که سرطان سینه داری و باید سینه‌تو ببرن تخلیه کنن. من اومدم مراجعه کردم دکتر، چندین مرحله و تحت درمان شیمی درمانی قرار گرفتم. در عرض 20 روز دچار خونریزی هایی بودم که با هیچ دارویی بند نمیومد. من فکر می‌کردم سیکل عادی عادت ماهیان است. رفتم دکتر و هر 2 تا تخمدانم از کار افتاده بود و به نازای مطلق رسیده بودم و سرطان رحم و تخمدان هم گرفتم همزمان و مجبور بودم که میخواستم یه تیام دیگه داشتم. میخواستم اگه خودم هیچکیو ندارم، اگه خانواده نداشتم، یه خانواده درست کنم. نمیدونم این روزگار چی کار داره میکنه با من. مجبور شدم رحم و تخمدانم تخلیه کردن و آرزوی مادر شدنم به گور ببرم. الانم تحت درمان هورمون تراپی و پرت درمانی هستم، ولی خب ببینم دولت کردستان، حکومت کردستان، دولت ایران یه بچه بهم بدن بزرگ. خدا نخواست دیگه، ولی خودش هم خیلی بچه دوست داشت. الان هم 2 تا خواهرزاده هم حامله. این نمیدونه چی کار میکنه که با اینکه یکی از اونا خیلی اذیتش کرد خواهرزاده‌ام، ولی میگم که انقدر قلب مهربون داره. میگه من این مامان حلال کردم به خاطر بچه‌ای که تو شکمشه. من این حس مادری رو دارم که برم یه بچه رو بیارم و یه بچه‌ها رو بیارم تحت سرپرستیشون بگیرم. عشقی که تو وجودمه، حسی که تو وجودمه و میتونم بهشون بدم، پرورششون بدم، کمکشون کنم رنج‌هایی که من کشیدم اونا نکشن. میتونم یه رفتار متفاوتی به این بچه‌ها بدم که بیشتر دوستشون داشته باشن، که زنای موفقی ازشون، که بهشون بگم مثل مامانتون باشین، همیشه واسه تسلیم شدن زوده، ادامه بدین. هیچ آدمی بی عیب و ایراد نیست، ولی با تمام ناملایمتی که تو زندگیش دید تلاش کرد غم و اندوهش رو خنجر نکنه به دیگران بزنه. اون محبت، اون عشقی که میخواست به هر دلیلی دریافت نکرد و 10 برابر کرد به دیگران داد. این خیلی قشنگه. تو زخمی باشی، فکر کن داره ازت خون میریزه، قطع عضو شده باشی، خب باز دنبال این باشه که اگر دست کسی برید یا خاری به دست کسی رفت، اون درد اون آدم احساس نکنه چیزی که تو احساس کردی. خیلی دل میخواد. خیلی باید انسان باشی، خیلی باید بزرگوار و بخشنده باشی. آدمیه که زیادی بخشنده است، یه موقعی نباید ببخشی. باید آدما بدونن یه سری کارا تاوان داره و مرتبا تو زندگیش هی بخشید و هی گذشت کرد، هی بخشید و هی گذشت کرد. نمیدونم رو بزرگیش بذارم یا یکی از بزرگترین اشتباهات زندگیش. من یه سری دوستای خیلی خوبی دارم، کسایی دارم دور و برم که واقعا دلشون برام میتپه. اونا محرمای دلم هستن، تعلق خاطر دارم بهشون. منو به عنوان یه انسان، به عنوان یه روح، یه قلب، خب منم گوشت و پوست و استخونم، منم دل دارم، احساس دارم و اونا منو با اینا میپذیرن. خب همه چیز به DNA نیست، همه چیز به یه خاک نیست. من همونقدر که کردستان عراق رو دوست دارم، قلبم برای ایران تیکه و پاره است. این شعار نیست.
من اینجا دانشگاه رفتم UKH University of کردستان اربیل، یه دانشگاه انگلیسی زبان هستش. رشته سیاست و روابط بین الملل یا هم علوم سیاسی در مقطع کارشناسی ارشد، ولی خب به خاطر قضیه شناسنامه و مشکلاتی که در تعویض شناسنامه و ثبت هویت جدید داشتم نتونستم سمستر آخرش رو تموم کنم. من در کنفرانس بین المللی شرکت کردم، اونهایی که در شهر اربیل، بغداد، سلیمانیه، دوحک برگزار شد برای سالیاد قربانیان جنگ، هر سال که برگزار شد در اقلیم کردستان. برای 16 مارس که سالیاد بمباران شیمیایی شهر حلبجه هستش، سعی کردم حضور پیدا کنم. قربانیان جنگ در تمام جهان، حالا این جنگ قرار در هر جای جهان با هر نوع سلاحی، با هر تاکتیکی که باشه، برای من مهم نیستش. مهم اینه که این جنگ یه قربانی داره و همیشه برای من حائز اهمیت بودم و من واقعا نسبت بهشون یه تعلق خاطر و احساس مسئولیتی دارم. من خیلی آرزوی بزرگی داشتم برای کارم، برای زندگیم، برای آیندم. دوست داشتم استاد دانشگاه بشم، دوست داشتم وکیل خیلی خوبی بشم، دوست داشتم جامعه شناس و تحلیلگر خیلی خوبی باشم، ولی موهای سرم همه سفید شد و تمام امیدام ناامید. ولی ادامه میدم. ژیان یعنی ادامه دادن. فراتر از آدم قویه، چون تا آخرین نفس برای زندگیش میجنگه، دست از رویاهاش نمیکشه.